گزارش تصویری سبز بر سر سیزده به در. سیزده به در سیزدهمین روز فروردین ماه و جزو آیین نوروز باستانی است. در تقویم های رسمی ایران این روز روز طبیعت نامگذاری شده و از تعطیلات رسمی است. اشاره به روز سیزدهم. به طور کلی در میان جشن‌های به جا مانده از دوران باستان، جشن سیزده به در تا حدودی مبهم است، زیرا مبنا و اساس دیگر جشن‌ها را ندارد. در کتاب‌های تاریخی اشاره مستقیمی به وجود چنین مراسمی نشده است، اما در منابع کهن اشاره‌هایی به روز سیزدهم فروردین وجود دارد. گفته می شود ایرانیان باستان از آغاز سال نو پس از 12 روز جشن و شادی که به یاد 12 ماه است، روز سیزدهم نوروز را که روز فرخنده‌ای است به باغ و صحرا می رفتند و شادی می کردند و به این ترتیب دوره نوروز را به پایان می رساندند. تیر روز. در گاه شمار ایرانی هر روز ماه نام ویژه‌ای دارد. به عنوان مثال روز نخست هر ماه اورمزد روز و روز سیزدهم هر ماه تیر روز نامیده می شود و متعلق به ایزد تیر است. روز رحمت. تیر در زبان اوستایی تیشترگه خوانده می شود و همنام تیشتر ایزد باران می باشد. با توجه به اطلاق نام ایزد باران می توان گفت که تیر در نزد ایرانیان باستان نمادی از رحمت بوده است. نظریه‌های نحوست. برخی بر این باورند در این روز باید برای راندن نحسی از خانه بیرون روند و نحسی را در طبیعت بدر کنند. روایت تاریخی. اما برای اثبات اینکه ایرانیان باستان هم این دیدگاه را داشتند، هیچ روایت قابل استنادی وجود ندارد. تاکنون در روایت تاریخی ذکر نشده که 13 نوروز نحس است، بلکه قریب به اتفاق روز 13 نوروز را بسیار سعد و فرخنده دانستند. روز سعد. برای مثال در آثار الباقیه ابوریحان بیرونی جدولی برای سعد و نحس بودن روزها وجود دارد که در آن برای 13 نوروز کلمه سعد به معنی نیک و فرخنده آمده است. بعد از اسلام چون 13 تمام ماه ها را نحس می دانند، به اشتباه 13 عید نوروز نحس شمرده می شود. مفهوم 13 به در. علامه دیخدا واژه در و دشت را مخفف در و دشت می داند. یکی از معانی واژه به طرف و سوی
می باشد. پس با نگاهی کلی می توان گفت مفهوم سیزده به در به معنای سیزدهم به سوی در و دشت شدن است. پیشینه در کتاب‌های تاریخی پیش از قاجار اشاره‌ای مستقیم و دقیقی به وجود چنین مراسمی نشده است، اما مهرداد بهار در کتاب از ارسطو تا تاریخ خود اشاره‌ای کوتاه به جشن و پایکوبی مردم در اماکن عمومی و حتی بیروپوش و روبنده در خیابان آمدن زنان در دوران صفوی می کند که این موضوع نزدیک به آیین‌های سیزده به در می باشد. دوره قاجار عبدالله مصطفی در کتاب شرح زندگانی من چگونگی انجام این مراسم در دوره قاجار را با جزئیات شرح داده است. ادوارد یاکوب پولاک هم درباره مراسم سیزده به در چنین می نویسد: سرانجام روز سیزدهم یعنی آخرین روز عید فرا می رسد. مطابق با یک رسم کهن گویا تمام خانه ها در چنین روزی معروض خطر ویرانی هستند. به همین دلیل همه از دروازه شهر خارج می شوند و به باغ‌ها می روند. اجزای مراسم سیزده به در این رویداد مراسم ویژه دارد که در طول تاریخ پدید آمده و اندک اندک چهره سنت به خود گرفته‌اند. از آن جمله گره زدن سبزه، سبزه به رود سپردن، خوردن کاهو و سکنجبین و پختن غذاهای متنوع به ویژه آش رشته. سبزه گره زدن یکی از مراسم این روز سبزه گره زدن است که معمولا جوانان در این روز این کار را انجام می دهند. گره زدن سبزه به معنای گره زدن زندگی با طبیعت است که همیشه سبز و شاداب باقی بمانیم. گزارشی تصویری از صفحه نخست دویچه وله فارسی. پاینده ایران و ایرانی و تمام مراسم باستانیش.